که کار کرد، ولی به شرطی که چوب بسیار خشک باشه. ما چون چوبمون رطوبت داره باید 3 تیکه اصلی بذاریم. هرچی چوب برشش بیشتر بشه خیلی دقیق تر وای میسته. چون من حجمه کاری میخوام انعطاف داشته باشه یه کمی از چوب خیس استفاده کردم تا زمانی که میاد خوش بشه یه کمی لوله میشه، میاد اون خیسی چوب. اگر رطوبت داشته باشه ما اتصال ضربه خور میکنیم، ضربه چسب خور اتصال میکنیم، چسب چوب ما دنده میشه. تقریبا این چوب 19